یک چیز بسیار جالب برای من در تمام هندوستان در هر رستورانتی که بری در اوجه یک چیز هست با نام چکن افغانی و این چکن افغانی قدر مزدار است که در افغانستان اصلا این رقم چکن افغانی هیچ پخته نمیشه. وقتی که ما پرسان کردم خواستم بفهم که این چکن افغانی که مزدار از اینجا پخته میکنم این خواه از ما نیست، این چطور اینجا آمده؟ باز دلیلش این است که در اون مرچ مساله کم میباشه، از اون خاطر نام از اون چکن افغانی مانده، چون افغانا مرچ مساله زیاد نمیدارن، ولی از نگاه ذائقه اینقدر ذائقهش بالاست که در افغانستان اصلا با اون ذائقه چکن افغانی هیچ نیست، نخوردیم، ندیدیم، نشنیدیم.